یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. پادشاهی 3 پسر داشت. از قضا این پادشاه چشم در داشت. هر طبیبی می اومد چشمش خوب نمیشد که نمیشد. روزی یک پزشک از راه دوری رسید و اینطور تجویز کرد که دوای درد چشم شما در شهر زنان در قصر پادشاه زنان است. اگر کسی باشد آن دوا را بیاورد و شاه در چشمش بکشد، چشمش خوب می شود. پسر بزرگ پادشاه رفت که دوای درد چشم رو بیاورد، ولی دیگر بر نگشت. پسر وسطی هم رفت و بر نگشت. اما پسر کوچکتر که کچل بود بار سفر بست و رفت تا رسید به یک چاهی. تشنه بود، رفت بر سر چاه که آبی بخورد. دید یک دیو سفید سر بر دامن دختری مثل ماه شب گذاشته و به خواب سنگین رفته است. دختر گفت پسر کجا بودی؟ این دیو الان از خواب بیدار می شود و تو را می کشد. سریع از اینجا دور شو، برو تا دستش به تو نرسیده است. پسر رفت زیر تخت دیو قایم شد. دیو از خواب بیدار شد، خمیازه‌ای کشید، بر سینه خود کوبید، بعد تنوره کشید و رفت به آسمان ها. پسر از زیر تخت بیرون آمد و به دختر گفت تو کیستی؟ اینجا چه میکنی؟ دختر گفت من دختر شاه پریان هستم. چند وقت است که به دست این دیو گرفتار شدم. میگوید بیا زن من باش. من هم نمیخواهم زن او باشم. پسر گفت وقتی دیو آمد به او بگو من حرفی ندارم زن تو باشم، اما من اینجا تنها هستم. پدر و مادر و برادر و خواهرم خبر ندارند من در کجا زندگی میکنم. اگر تو فردا بمیری من اینجا چه کار کنم؟ آن وقت دیو قصه مرگ خودش را برای تو میگوید. وقتی قصه را گفت بگو خب باشد، پس من حرفی ندارم، منتها برو قند و چای و شکر و شیرینی بیاور تا مرا عقد کنی. آن وقت دیو می رود، بعد تو بیا، من میدانم چه کار کنم. دیو که آمد، دختر تموم اون حرفا رو به دیو زد و دیو خوشحال شد، خنده ای کرد و گفت من که مرگ ندارم بلکه شیشه عمر دارم. کسی هم نمیدونه شیشه عمر من کجاست. دختر گفت شیشه عمرت رو پیدا میکنن. دیو گفت نه، شیشه عمر من جاش محکم و مطمئنه. زیر این تخت یک چاهی هست، در این چاه یک حوض است که 3 ماهی سبز و قرمز و سیاه دارد. شیشه عمر من در شکم ماهی قرمز است. دختر گفت پس حالا خیال من راحت شد. از طرفی پسر هم تمام این حرفا رو گوش میداد. دختر دیو را به دنبال قند و چای و شکر و شیرینی فرستاد. دیو که رفت، پسر فوری رفت بر سر چاه، ماهی قرمز را گرفت و شیشه عمر دیو را از شکمش بیرون آورد. آمد روی تخت پهلوی دختر نشست و شروع کردند به حرف زدن. در حال صحبت بودند که دیو از راه رسید. تو اینجا چه میکنی؟ مادرت را به عزایت می نشانم. پسر گفت اگر قدم از قدم برداری شیشه عمرت را بر زمین می زنم و جانت را می گیرم. دیو ترسید و لرزید، تسلیم پسر شد. گفت چه می خواهی؟ پسر گفت می خواهم بروم به قصر پادشاه زنان. دیو گفت سوار من شو. پسر سوار شد. دیو تنوره کشید، غرشی کرد و به آسمان ها رفت تا به قصر شاه زنان رسید. پسر گفت همینجا بنشین تا برگردم. پسر وارد قصر شاه زنان شد. یکی یکی اتاقها را گشت،
وارد یکی از اتاقها شد. دید یک سفره پهن کردند که در آن غذاهای گوناگون و 2 پارچه شربت هم سر سفره است. پسر که گرسنه بود نشست مقداری غذا و مقداری هم شربت خورد. بعد نگاهش افتاد به شیشه های دوا که دور اتاق چیده شده بودند و هر کدام می گفتند که مال چه دردی است. پسر دوای چشم درد را برداشت، میخواست از اتاق خارج شود که دید یک دری نیمه باز است. آن در را باز کرد، دید که زن بسیار زیبایی بر روی یک تخت خوابیده است. جلو رفت، دست بر صورتش کشید. زن از خواب بیدار نشد. خم شد و یک بوسه از لبهای او گرفت. از اتاق خارج شد. سوار بر دیو شد و از همان راهی که آمده بود برگشت. به دیو گفت: تو برادرم را که داخل چاه هستند پیش من بیاور و دختر را آزاد کن و هرچه در چاه داری بار شترها کن. آن وقت 3 اسب برای من و برادرانم بیاور. دیو همه این کارها را کرد. پسر بر اسب سوار شد. شیشه عمر دیو را بر زمین زد. دیو دود شد و به هوا رفت. دختر شاه پریان به راه خود رفت. پسر و برادرانش با شترهایی که بار کرده بودند حرکت کردند به سمت شهر و دیار خودشان. در راه 2 برادر بزرگتر با خود گفتند: این خیلی زشت شد که برادر کوچکمان ما را نجات داده. ما نتوانستیم دوا را بیاوریم، او آورده. فردا آبرویمان میریزد. به همین خاطر نقشه کشیدند تا سر یک چاهی رسیدند. برادر بزرگ گفت: من میروم درون چاه آب بیاورم. طناب به کمر میبندم، شما مرا بالا بکشید. برادر وسطی گفت: تو سنگین هستی، ما نمیتوانیم تو را بالا بکشیم. برادران بزرگ گفت: تو هم سنگین هستی، پس برادر کوچک باید برود پایین. کچل تو برو پایین. کچل را طناب بستند. نصف راه طناب را پاره کردند. بعد با خیال راحت به شهر خود بازگشتند. دوا را در چشم پدر کشیدند. چشم پدر خوب شد و با خیال راحت زندگی کردند. اما بشنوید از پسر کوچک. کچل که توی آن چاه انداختند، کچل راه چاه را گرفت و رفت تا رسید به یک روشنایی. از روشنایی آمد بالا، دید اینجا یک دکان روغنگری است. مرد روغنگیر گفت: پسر کچل تو کجا بودی؟ از کجا میایی؟ گفت: در چاه بودم. مرد گفت: اگر شاگرد من بشوی روزی 1 سنار مزد میگیری. پسر راضی شد. چند روزی در آنجا کار کرد و مزد خود را گرفت و از دکان روغنگیری بیرون آمد. رفت یک شکمه گوسفندی پیدا کرد. یه خورده آردجو خرید. آردجو را به شکم پاشید. آن را به سر خود کشید و به شهر خود رفت که به این ترتیب کسی او را نشناسد. در آنجا تندسوزان حمام شد. روزها تن حمام را آتش می کرد. شبها هم آنجا می خوابید. چغندر هم می خرید. زیر آتش می کرد و می پخت و می خورد. اما بشنوید از پادشاه زنان. وقتی که از خواب بیدار شد، دید از غذاها خورده شده. سر برگردان، در آینه نگاه کرد. دید جای دستی بر صورتش است. لبهایش بوسیده شده. دلش لرزید. حتما یک مرد مرا بوسیده است. در ضمن این مرد هر کجا که برود حتما قصه زندگی خود را تعریف خواهد کرد. پس پادشاه زنان هرچه پول در خزانه داشت برداشت و بار سفر بست. شهر به شهر، شهر به شهر، دولت به دولت می گشت. هر جا می رفت مردم را به دور خود جمع می کرد. مقداری پول به آنها می داد تا برایش قصه زندگی خود را بگویند.
رفت و رفت و رفت تا به شهر همان پادشاهی رسید که 3 پسر داشت. چند روزی آنجا ماند. همه آمدند و قصه زندگیشان را برای او گفتند. پرسید دیگر کسی در این شهر نیست؟ گفتند چرا، یک کچل هست، تندسوزان حمام است. گفت او را هم بیاورید. کچل را آوردند. کچل نشست و شروع کرد به قصه گفتن. گفت روزی بود و روزگاری پادشاهی 3 پسر داشت که چشم او درد می کرد. طبیبان جهان را خبر کرد، اما چشمش خوب نشد که نشد. یکی از پزشکان گفت دوای درد چشم شاه در قصر زنان است. کچل به اینجا که رسید ساکت شد. بعد سر بلند کرد و گفت میخواهم بروم، دست از سرم بردارید، چغندرها زیر آتش میسوزد. شاه زنان گفت نه، بنشین و تعریف کن، 10 تومان دیگر به تو میدهم. کچل هم 10 تومان را گرفت و چند کلام دیگر از خود تعریف کرد. دوباره گفت من دارم میروم، چغندرم زیر آتش میسوزد، شب گرسنه میمانم. چند بار این کار را تکرار کرد و هر دفعه 10 تومان گرفت. بالاخره به اینجا رسید که پسر کوچک شاه وارد قصر شاه زنان شد. دید شیشه های دوا دارن چشمک میزنن. یکی میگوید دوای گوشم، یکی میگوید دوای بینیم، یکی میگوید دوای دل دردم، دیگری میگوید دوای چشم دردم. پسر دوای چشم درد را برداشت. دید سفره پهن است، همه جور غذا و شربت در آن است. نشست و مقداری غذا خورد و میخواست بیرون برود که چشمش به پادشاه زنان افتاد که بسیار زیبا بود، به خواب عمیقی رفته بود. پسر کچل داستان ما به اینجا که رسید دیگر رویش نشد که بگوید بوسه‌ای هم از لب‌های پادشاه زنان گرفته است. قصه کچل که به اینجا رسید، پادشاه زنان ناگهان از جای خود بلند شد، شمشیر از نیام کشید و شکمبه را از سر کچل پاره کرد و گفت مرد من تو هستی. سپس او را در آغوش کشید و لب‌های کچل را بوسید. این قضیه وقتی به گوش پادشاه شهر رسید، 2 پسر بزرگتر خود را از زندگی در آن شهر و از ارث محروم کرد. جشن بزرگی برپا کردند و 7 شبانه روز زدند و خواندند و رقصیدند و پادشاه زنان را به عقد کچل درآوردند. دزد کتیبه صدای جارچی رو که شنید به طرف میدان شهر دوید. عده زیادی اطراف جارچی جمع شده بودند و جوانی که طبل بزرگی بر گردن آویخته بود مرتب به اون ضربه میزد که اهالی بغداد گوش کنید، به شما مژده میدم که کار ساختمون مسجد شهر پایان گرفت. جناب فضل ابن ربیع وزیر خلیفه امروز مسجد رو افتتاح میکنه. به سوی مسجد تازه بشتابید. بهلول پاشنه گیوه هاش رو کشید و به دنبال جمعیت راه افتاد. جارچی از جلو میرفت و صدای ضربه های طبل در کوچه های شهر میپیچید. جلوی مسجد قلقله بود. جمعیت به هم فشرده میشد. بهلول کنار ایستاد و به گوشه ای از میدان زل زد. چشمش به سکوی کوچکی افتاد که با چوب ساخته شده بود. ناگهان از کوچه پشت مسجد صدای هیاهویی شنید. بهلول گردن کشید و از بالای جمعیت نگاه کرد. فضل ابن ربیع رو سوار بر اسب دید که به سوی مسجد می اومد. عده‌ای از محافظین اون رو همراهی می کردن. یک نفر از میان جمعیت فریاد زد جناب وزیر تشریف آوردند. جمعیت تکانی خورد و دیگری گفت خداوند به فضل ابن ربیع خیر و برکت بده. همه یک صدا گفتن آمین. فضل ابن ربیع از اسب پیاده شد و به طرف سکو رفت. فضل از سکو بالا رفت، نگاهی به جمعیت انداخت و گفت خدا رو شکر که عاقبت کار ساختمان این مسجد به پایان رسید. خوشحالم که برای شما مردم مؤمن و مسلمان بغداد کار خیری انجام دادم و محل تازه‌ای برای عبادت و نیایش شما ساختم. اینک مسجد آماده است.
اما همانطور که میدانید هر مسجدی باید نامی هم داشته باشد. اگر موافقید من نام خود را روی این مسجد میگذارم. اما همه میدانم من این کار را برای رضای خدا انجام دادم. همه گفتن ای فضل، خدا به تو پاداش خیر بدهد. بهلول پوزخندی زد و گفت خدا میداند. سلام دوستان عزیز، به کانال شب داستان خوش اومدید. خیلی خوشحالم که این داستان امروز رو در مورد ماجراهای بهلول با هم دیگه میشنویم. مثل همیشه ما رو تا پایان همراهی کنید، کامنت بذارین، ویدیومون رو لایک کنید و کانال من رو سابسکرایب کنید. خیلی ممنونم. بریم و ببینیم در ادامه چه پیش میاد. بهلول کمی جلوتر رفت تا بهتر ببینه. چند نفر داشتند کتیبه‌ای بر سردر مسجد نصب می‌کردند. وقتی کارشون تموم شد، بهلول نوشته رو خوند: مسجد فضل ابن ربیع. زیر لب گفت بهتر بود می‌نوشت خانه فضل ابن ربیع. کسی که بغل دست بهلول بود صدای اون رو شنید. نگاه تندی به بهلول کرد و گفت باز هم سرکله تو پیدا شد. همین مانده بود که دیوانگان هم نظر بدهند. بهلول با دست به فضل ابن ربیع اشاره کرد و گفت دیوانه واقعی آنجاست، مگر نمی‌بینی؟ مرد چهرش رو در هم کشید و گفت سرت به تنت زیادی کرده که این حرفا رو میزنی. بهلول دستی به سرش نهاد و گفت سر من نه، اما آن نام بر سردر مسجد زیادی است. بهلول این را گفت و خودش را در میان مردم گم کرد. فضل ابن ربیع از سکو پایین آمد و به طرف مسجد رفت و جمعیت به دنبال او به داخل مسجد کشیده شد. فقط بهلول همانجا ماند و به کتیبه خیره شد. زیر لب گفت اگر فضل بتونه نام خودش رو بر سر در مسجد بنویسه، دیگران هم میتونن این کار رو انجام بدن. با این فکر به راه افتاد و در راه مرتب این جمله رو تکرار میکرد و میخندید. با خودش گفت حالا وقت آن است که سکه هایی را که برای روز مبادا نگه داشته بودم در راه درست خرج شه. ناگهان فکری به نظرش رسید. راهش رو به طرف خرابه‌ای که پولها رو اونجا پنهان کرده بود کج کرد و با شتاب گام برداشت. بهلول به نزد سنگ تراشی رفت و گفت من بانی مسجدم. سنگ تراش همانطور که سرش روی کار خم بود گفت به قیافت نمیاد که بانی مسجد باشی. بهلول چند سکه در دست داشت و اون رو به صدا در آورد. سنگ تراش سرش رو بلند کرد و با نیشخندی به سکه ها چشم دوخت. بهلول گفت حالا چطور؟ سنگ تراش سکه ها رو گرفت و گفت شاید حالا شد یه چیزی. تا غروب کتیبه رو آماده میکنم. بهلول گفت فقط 2 کلمه روی اون بنویس، با خط خوش و درشت بنویس مسجد بهلول. سنگ تراش سکه ها رو در کیسه ریخت و به کارش مشغول شد. گفت خیالت راحت باشه. بهلول راه افتاد. مرد سنگ تراش همونطور که رفتن بهلول رو تماشا میکرد زیر لب گفت در این شهر چه دیوانهایی پیدا میشه. دوباره سرش رو روی تکه سنگی که جلوش بود خم کرد و مشغول تراشیدن جای نوشته ها شد. هوا تاریک شده بود. مردم دست دست از مسجد شهر بیرون می آمدند. بهلول در حالی که کیسه‌ای بر دوش داشت در تاریکی نبش کوچه ایستاده بود و به مسجد نگاه می کرد. هر کس از جلوی مسجد می گذشت لحظه‌ای می ایستاد و در زیر نور مشعلی که به دیوار مسجد بود نوشته روی کتیبه رو می خوند و می گذشت. وقتی که همه رفتن خادم مسجد در رو بست. رفت و بهلول نگاهی به اطراف انداخت. وقتی مطمئن شد کسی آن اطراف نیست از تاریکی بیرون آمد و جلوی مسجد ایستاد. دوباره اطرافش رو نگاهی کرد. کیسش رو بر زمین گذاشت، از پله های جلوی مسجد بالا رفت. با یک دست خودش را به مسجد آویزان کرد و با دست دیگرش کتیبه را برداشت. بعد از میان کیسه کتیبه‌ای به همان اندازه بیرون آورد و به جای کتیبه قبلی گذاشت. چند لحظه ایستاد و به نوشته نگاه کرد و لبخند زد. گفت حالا بهتر شد. اگر فضل بدونه دیوانه میشه. ناگهان صدای پایی شنید. به انتهای کوچه نگاه کرد. 2 نفر رو دید که به اون طرف میان. کیسه رو برداشت، کتیبه قبلی رو در اون گذاشت و حرکت کرد. به انتهای میدان که رسید صدای پای گزمه ها تندتر شد. برگشت و نگاه کرد. داشتن با شتاب به طرف اون می اومدن. میخواست فرار کنه که صدای یکی از گزمه ها اون رو بر جا میخوب کرد.
که سیاهی کیستی، همانجا که هستی بایست. حالا گزمه ها در چند قدمی بهلول بودن. بهلول چند قدم جلو رفت و لبخند زنان گفت: خسته نباشید پهلوانان. دو گزمه بادی به قبقب انداختند. جلو آمدند. یکی از اونها نیزه کوتاهی در دست داشت. نیزه رو به طرف بهلول گرفت و گفت: خودت رو معرفی کن. بهلول گفت: بنده ای از بندگان خدا. پرسیدن: نام چیه؟ گفت: بهلول. ناگهان هر دو گزمه خندیدند. یکی از اونها به دیگری گفت: آشناس، بذار بره. گزمه دوم نیزه‌شو به کیسه بهلول زد و گفت: در کیسه چه داری؟ اون رو باز کن. بهلول کمی ترسید. چند قدم عقب رفت. گزمه جلوتر اومد و نیزه‌شو به سینه بهلول فشرد و با تندی گفت: شاید شبانه به دزدی آمدی. گزمه اول گفت: بذار بره، همه بهلولو میشناسن، اون اهل دزدی نیست، دروغم نمیگه. گزمه دوم گفت: تا نگه در کیسه چی داره اون رو رها نمیکنم. بهلول گفت: اگر بگم در کیسم چیه رها میکنی؟ گفت: آری. بهلول گفت: در این کیسه فضل ابن ربی رو پنهان کردم. هر دو گزمه با صدای بلند خندیدن. ناگهان گزمه‌ای که نیزه رو در دست داشت نیزه‌ش انداخت و قشقش خندید. گزمه دوم هم نمیتونست جلوی خندش رو بگیره. گفت: عجب دیوونه، مگه فضل ابن ربی جوجه است که توی کیسه جا بگیره؟ بهلول با لحنی جدی گفت: به خدا راست میگم، آنچه در این کیسه است فضل ابن ربی نام دارد. اگر باور نمی‌کنید درون کیسه رو ببینید. از این حرف بهلول خنده گزمه ها بیشتر شد. بهلول کیسه‌شو بر دوش گرفت و راه افتاد. چند قدم که رفت صدای گزمه ها رو شنید که میگفتن: صبر کن، هنوز کار ما با تو تموم نشده. بهلول ایستاد و کیسه رو بر زمین گذاشت، دستاشو تکوند و گفت: بیایید رئیست رو تحویل بگیرید، من اون رو به شما میبخشم. کیسه رو جلوی گزمه ها انداخت و فرار کرد. یکی از گزمه ها به دنبالش دوید. گزمه دیگر صدایش زد و گفت: اون رو رها کن، گفتم که دیوانه است. گزمه چند قدم به دنبال بهلول دوید. سپس ایستاد. در حالی که هنوز میخندید به طرف رفیقش برگشت و گفت: عجب دیوانه لافزنی بود، ادعا میکرد وزیر توی این کیسه پنهان کرده. گزمه دوم خم شد، در کیسه رو باز کرد، دست در کیسه کرد و ناگهان صدای فریادش بلند شد که دیگر این چیست؟ کتیبه رو بیرون آورد و پیش خودش گفت: انگار که تکه سنگه. در تاریکی به اون نگاه کرد اما چیزی پیدا نبود. کتیبه رو به طرف مسجد آورد و زیر نور مشعل گرفت و ناگهان رنگ از چهرهش پرید. با تعجب به رفیقش نگاه کرد و در یک لحظه نگاه هر دو به بالای مسجد کشیده شد. با دیدن نام بهلول جا خوردن. گزمه‌ای که کتیبه در دستش بود گفت: بیا تا دیر نشده اون رو سر جاش بذاریم. گزمه دوم کتیبه رو از دست اون گرفت و گفت: من فکر بهتری دارم. اولی پرسید: چه فکری؟ دومی گفت: دیوانه به ما کلک زده، باید سزای این کارش رو ببینه و درس عبرت بگیره. وقتی خبر به گوش وزیر برسه اون رو به سختی مجازات میکنه. اون یکی گفت: آره تو درست میگی. دومی گفت: فردا صبح این خبر رو به فضل ابن ربی میدیم. اما روز بعد صبح زود جلوی مسجد قلقله بود. مردمی که برای نماز اومده بودن ناگهان متوجه نوشته عجیبی روی سردر مسجد شدن. طولی نکشید که سر و کله فضل ابن ربی و عده‌ای از گزمه ها پیدا شد. فضل ابن ربی با صدای بلند به 2 تا از گزمه ها دستور داد که هرچه زودتر برن و بهلول رو بیارن. گزمه ها به سرعت از اونجا دور شدن. مردم در هم میلولیدند و انتظار میکشیدند. حرفها در هم شده بود. هر کس چیزی میگفت که وای به حال بهلول، این چه کاری بود که کرد؟ به راستی که او دیوانه است، وگرنه کدام آدم عاقل این کار رو میکنه؟ حتما پول زیادی خرج کرده. اما منظورش از این کار چی بوده؟ دیوانگان که دلیلی برای کارهای خودشون ندارن. فضل ابن ربی چهرش از خشم برافروخته بود. گاهی سرش رو بلند میکرد و به سردر مسجد نگاهی میانداخت، گویی هنوز باور نکرده بود که نامش رو از اونجا برداشتن. هیچ کس تا به حال جرئت نکرده بود چنین شوخی مضحکی با اون بکنه.
چند بار تصمیم گرفت کتیبه رو برداره، اما فکر کرد مدرک جرم رو تا اومدن خود مجرم سر جاش نگه داره. هر لحظه که میگذشت تعداد مردم بیشتر میشد. خبر خیلی زود توی شهر پخش شده بود و مردم دست دسته از تموم محله ها به میدان جلوی مسجد تازه شهر اومده بودن. عده‌ای با دست به سردن مسجد عده‌ای با دست به سردر مسجد اشاره می‌کردند. نمیتونستن جلوی خنده خودشون رو بگیرن. فضل ابن ربیع تحمل شنیدن خنده ها و نیش و کنایه های مردم رو نداشت. از وقتی خبر رو شنیده بود در خیالش 1000 بار بهلول رو کشته بود و زنده کرده بود. مرتب با خودش نقشه میکشید که چه مجازاتی رو برای بهلول در نظر بگیره. هر بلایی میتونست بر سر بهلول بیاره الا کشتن اون. فضل میدونست که خلیفه خیلی به بهلول علاقه داره و اجازه قتل اون رو نمیده. اما خود خلیفه هم بعدش نمیومد که بهلول رو گوشمالی بده، زیرا همیشه با زبان تند و نیش و کنایه هاش به خلیفه ایراد میگیره. فضلاش درباره مجازات بهلول فکر میکرد که ناگهان صدایی از انتهای میدان شنیده شد. 2 گزمه در حالی که بهلول رو با طناب بسته بودند پیش می آوردند و جمعیت در اطراف اونها جمع شده بود، طوری که به سختی پیش می اومدن. بهلول در میان 2 گزمه خودش رو جلو می کشید، مرتب زیر لب می خندید و هیچ اثری از ترس در اون دیده نمی شد. فضل ابن ربیع با دیدن چهره آرام اون تعجب کرد. وقتی گزمه ها بهلول رو به چند قدمی اون آوردن، فضل ابن ربیع فریاد زد رهاش کنید، دستاش رو باز کنید تا به راحتی حرفش رو بزنه. حتما برای این کارش دلیلی داشته. گزمه ها دست بهلول رو باز کردن. بهلول دستهاش رو به 2 طرف باز کرد و گفت آخیش راحت شدم. ناگهان چشمش به چهره فضل افتاد که با خشم نگاهش میکرد. بهلول لبخندی زد و گفت سلام بر فضل ابن ربیع، حاجب مخصوص هارون. فضل چهرهش رو بیشتر در هم کشید و گفت مثل این که تو نمیخوای سر عقل بیای بهلول. گفت جناب وزیر، در این دور و زمونه عقل به درد آدم نمیخوره. مگه نمیبینید توی این شهر دیوانگان در کنار هم به راحتی زندگی میکنند و هیچ شکایتی ندارن. فضل ابن ربیع چند قدم جلو اومده با دست به سردر مسجد اشاره کرد و گفت چه کسی به تو اجازه داده که نام من رو از روی مسجد برداری و نام خودت رو بنویسی؟ بهلول تبسمی کرد و گفت اول تو بگو چه کسی به تو اجازه داد که نامت رو روی خانه خدا بگذاری؟ فضل بی اختیار خندش گرفت و به جمعیت کرد و گفت میشنوید این دیوانه چه میگه؟ دوباره رو به بهلول کرد و ادامه داد خب معلوم است مردم باید بدونن که بانی این مسجد کیه. بهلول گفت مگر تو این مسجد رو برای خودت ساختی که میخواهی نام خودت رو بر اون بذاری؟ فضل گفت نه معلومه که نه. گفت پس برای تو چه فرقی میکنه که نام چه کسی بر روی اون باشه؟ فضل به فکر فرو رفت و گفت اما همه میدانند که مسجد را من ساختم. کدام آدم عاقلی زحماتش را به پای دیگران مینویسد؟ بهلول گفت پس بگو مسجد را برای خودت ساختی، نه برای رضای خدا. فضل گفت اما همه میدانند که من برای رضای خدا آن را ساختم. بهلول گفت آیا میترسی خداوند نام تو را فراموش کند و پاداش این کار را به دیگری بدهد؟ فضل دوباره به فکر فرو رفت. در مقابل پرسش بهلول جوابی نداشت. بد جوری گیر کرده بود. به جمعیت چشم دوخت تا شاید کسی به کمکش بیاد و جواب بهلول رو بده. اما همه ساکت ایستاده بودند و به اون نگاه می‌کردند. احساس کرد که در همه نگاه ها همان سوال بهلول موج می‌زند. با خودش گفت حق با بهلول است. من نباید به کار خودم مغرور می‌شدم و نامم را روی مسجد می‌گذاشتم. اینجا خانه خداست و به همه مردم تعلق دارد. سعی کرد آثار خشم و نفرتی رو که از بهلول بر دل داره از چهرهش پاک کنه. نگاه دوستانه به بهلول انداخت و گفت تو راست میگویی، من در خواب غفلت بودم و فکر میکردم اگر نامم روی مسجد باشد خداوند همیشه به یاد من است.
اما امروز تو چشمهای مرا باز کردی و حقیقت را به من نشان دادی. بعد رو به مردم کرد و با صدای بلندی گفت: مردم، من نامم را از روی این مسجد بر می دارم. هرچه بهلول بگویید روی کتیبه می نویسم. بعد رو به بهلول کرد و گفت: حالا که کار به اینجا رسیده بگو روی کتیبه چه بنویسم. بهلول روی پله جلوی مسجد رفت. کتیبه ای را که نام خودش بر آن بود برداشت و آن را به زمین زد. کتیبه 2 نیمه شد. بهلول با صدای بلند گفت: برای خانه خدا چه چیزی بهتر از کلام خدا؟ این آیه از سوره توبه را بنویسید که منحصراً تعمیر مساجد خدا به دست کسانی است که به خدا و روز قیامت ایمان آورده و نماز به پا دارند و زکات مال خود را بدهند و از غیر خدا نترسند. آنها امیدوار باشند که هدایت یافتگان راه خدا هستند. بله دوستای عزیزم، امیدوارم از این داستان زیبا لذت برده باشید. نظرات زیباتون رو توی بخش کامنت ها برامون بنویسید. کانال من رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. شبتون بخیر.